حواسم نبود 16. خب در خدمت آقای رضا اسعد، قدیمی ترین و با تجربه ترین کمپرساز کشورمون ما هست. مخلص شماییم. آقا رضا امروز چی داری واسمون؟ عرضم به خدمت شما که امروز یه دونه ایویکو دیلی A50 با کاربری کامیونت مسقف، یکی از گزینه‌های خوبیه که تو ایران قابل دسترسه. مدل چه سالیه ماشینه؟ این ماشین جزء یکی از اون معدود ماشیناییه که هم مدلش بالاست، همین که تا سال گذشته این ماشین خوابیده بوده. این ماشین 0 کیلومتره، مدلش 89 1389. میدونی که مالک چقدر خریددش؟ والا دقیقش رو به خدا حدودیش هم نمیدونم. نمیدونی؟ فکر میکنم نزدیک 3 تومن خریدن 3 این تومن. ماشینو. ماشین تک دیفرانسیله. ماشین تک دفه ولی 6 چرخه، دف عقب هستش و از نظر قدرت موتوری فوق‌العاده قدرت خوبی داره، به خاطر اینکه کامیونت مسقفه. 5 تن و 200 ظرفیت بار این ماشین هستش، یعنی در مجموع بار و خود ماشین باید 8 تن بشه. موتورش موتور ایویکوه، 4 موتور 4 سیلندره و تکنولوژی اروپا، اینترکولر. هم اینترکولر هم توربو. خب از بیرون شروع کن، به هم بگو چه کارایی کردید روی ببین ماشین. کسایی که خب ایویکو داشتن و دارن میدونن که یکی از ضعف‌های بزرگ این نسل ماشین رنگ بدنشه، به خاطر اینکه اون زمانی که این ماشین تو شرکت زامیات مونتاژ میشد، بدنه این ماشین کلا از ورق گالوانیزه است. آستری که برای این کار استفاده کرده بودن آستر مناسبی نبود و به مرور زمان رنگ بدنه این ماشین پوس پوس میشد. تنها راهش هم این بود که باید کل بدنه این ماشین دوباره به صورت آهن در می اومد، آستر 2 جزئی میخورد و بعد رنگ. این ماشین هم دقیقا همون مشکل رو داشت، رنگ ریختگی های شدیدی توی بدنش بود. برای اینکه خب حالا یه ذره جلوش هم بیشتر بشه، اومدیم کل بدنه این ماشین رو کاور کردیم، کاور سفید شاین صدفی 7 رنگ که همون ایرادا رو بپوشونه، هم دیگه هی نخواد رنگش بریزه. بعد خب کار دیگه ای که انجام دادیم، خب این ماشین چون کامیونت مسقف هست، یعنی عملا پس قسمت عقبش هیچ پنجره و هیچ چیز بازشویی غیر از درب کشویی بغل نداره. 2 تا پنجره کمپی ولی مدل کشویی که تو حرکت هم میتونن اینو باز کنن، همونجوری از داخل هم توری و پرده رو داره. یه دونه این قسمت، یه دونه روبروش، یعنی روی درکشویی نصب کردیم. 2 تا دونه پنجره هم رو درای عقبش. اون مشکیه چیه؟ این مشکی اگزوز بخاری، اگزوز کمبی هستش. کمبی هم یعنی در واقع وسیله‌ای که تشکیل شده از آب گرم کن و بخاری درجا که با هم توی یه پکیج هست، در اصطلاح بهش میگیم کمبی. این اگزوز و ورودی هوای کوره کمبی هستش. از یه طرف دود رو میده بیرون، از این قسمت این زیر هوا میکشه، از اینجا دود رو میده بیرون. از این بر هوا رو میکشه تو، از اینجا دود رو میده بیرون. بله. به خاطر فرمی هم که داره، دودی که ازش خارج میشه به هیچ عنوان روی رنگ بدن این ماشین تأثیری نمیذاره، رنگ رو خراب نمیکنه یا نمیسوزونتش. اینجا یه دونه کیت برق ورودی داریم، زمانی که به برق شهر دسترسی دارن این دریچه رو باز میکنن، سوکت مخصوصش رو داخل این میذارن و وصل میکنن به برق شهر. باتریا شروع به شارژ میشه و دیگه تمام مصرف کننده از باتری استفاده نمیکنن. برق شهر تبدیل میشه به 12 ولت داخل ماشین. اینجا یه دونه دوش، کیت دوش براشون گذاشتیم که زمانی که میخوان بیرون ماشین کنار ساحل هستن، بدنشون شنی شده، میخوان دوش بگیرن، از این کیت دوش استفاده میکنن. خیلی چیزه به درد بخوره، واقعا به درد بخوره این برای وقتایی که میخوای ظرف کثیف بشوری. بله. و از همه مهمتر همین دوش بیرون کنار دریا، مثلا قایق نمکی شده، لوازم غواصیت نمکی، نمیتونی ببری تو همین بیرون میشوری میذاری خوش میشه. بله. اون زیر چاه تانک سیاه، مخزنای فاضلابش سیاه و خاکستری قسمت عقب هستش. این طرفی مخزن سیاه، اون طرف مخزن خاکستری. جفتشون هم دریچه‌هاش این شکلی باز میشه. این زامن رو میکشین، دریچه باز میشه، مخزن تخلیه میشه و اینجوری بسته میشه دوباره. چند لیتر حجمش؟ 80 لیتر مخزن سیاهش هستش، 100 لیتر مخزن خاکستریش هست. تو این قسمت عقب ماشین این 2 تا پنجره نصب شده. یه چیز دیگه هم که روی این ماشین نصب شده، دوربین 360 درجه مخصوص کامیونت.
این دوربین با دوربینی که روی ماشین‌های سواری الان هست کاملا فرق میکنه. از این جهت فرق میکنه که این دوربین چون طراحی شده برای ماشین‌های بزرگ و کامیونت، پس این مشکل طول این ماشین رو دیگه زاویه دید این دوربین حل میکنه. 4 طرف 4 تا دوربین داره که همه اینا به وسیله پروسسوری که داخلش هست، DVRی که داره، تصویرش ادغام میشه و یه تصویر از بالا به ما میده که دور تا دور ماشین رو میتونیم ببینیم و هر لحظه هم تصویر اون منطقه‌ای که دلمون بخواد رو میبینیم. راهنمای هر سمت رو که بزنیم تصویر اون سمت رو میتونیم ببینیم. زمان حرکت به عقب دوربین عقب رو فقط میتونیم ببینیم. تو حرکت رو به جلو هم دوربین جلو دقیقاً مثل دوربین ثبت وقایع تصویر رو میگیره و قابلیت ضبط تصویر رو هم داریم داخلش. اون تانک وسطی چیه؟ 3 تا تانک دارم میبینم. وسطی آبه. آها. وسطی آب تمیز این ماشین هستش. در پشت باز میکنی میزنم. این کل فضای بار این ماشین هستش. این سینکو گازی هستش که از قسمت بیرون ماشین استفاده میشه. وقتی جمع میشه میاد اینجا توی قسمت بار. این دستگاه کمبی هستش که وظیفش گرم کردن هوای داخل ماشین و آب گرم مصرفی رو گرم میکنه. یعنی هم بخاریه هم آب گرم هم آب گرم. مصرف سوختش چیه؟ گازوئیل هستش که به باک خود ماشین وصل شده. ما روی ماشین یه باک اضافه هم به باک فابریکش ساختیم گذاشتیم که ظرفیت حجم گازوئیل ماشین رسیده به 150 لیتر. زیر این قسمت کولره. کولری هستش که مخصوص کاروان و کمپر هست ولی با برق 220 ولت کار میکنه. بعد اینورتورش روشن بشه. یا با اینورتور که البته اینورتور به خاطر اینکه خب تعداد باتری‌ها محدود هستش با اینورتور قابل روشن شدن هست ولی مثلا ظرف 1 ساعت 300 آمپر باتری رو کلا تخلیه‌اش میکنه. برای استفاده کولر ما به همه میگیم بهتره که یا از برق شهر استفاده کنین یا با موتور برق کولر رو روشن بکنن. کولر 12000 هست و مثل کمبی دریچه داره، کانال کشی شده و توی قسمت‌های مختلف اتاق پخش میشه هوا. مثل اسپیلت خونه نیستش که مثلا یک کندنسور بیرون داشته باشه یه دونه دیگه داخل داشته باشه. همه چی داخل اینه. هوا از طریق این کانال ها انتقال پیدا میکنه به داخل ماشین. اون قسمت تابلو برقمون هستش و قطع کنه باتری. این ماشین سیستم HMI نداره؟ نه، این کنترل پنل معمولی دستی روش هستش. اون کشوی زیر چیه؟ این کشو برای اینکه فضای زیر این سینکو گاز بدون استفاده نباشه یه کشوی به سالت جای ابزار وسایل. این زردر هم بهم بگی. اینم یه دونه شلنگ جمع کنه، جز اکسسوریایی که توی بازارم هستش. شلنگی که لازم داری داریم میشه. اگه اشتباه نکنم 15 متر شلنگ داخلش جا میشه. بله نوشته 15. هر جا که بخوای ولش کنی قفل میشه. اون آبیه کیت کنترل شارژ اون کنترل پنل خورشیدی هستش. 550 وات پنل خورشیدی رو سقف این ماشین هستش که به وسیله این کنترلر 300 آمپر باتری که داریم رو شارژ میکنه. هم پنل خورشیدی باتری ها رو شارژ میکنه، هم زمانی که ماشین روشن هستش دینام ماشین باتری رو شارژ میکنه. وقتی هم که ماشین رو به برق شهر بزنیم بازم باتری ها شروع به شارژ میشه. 3 تا حالت. خب پنجره هم که گفتیم. این قسمت در باکیه که برای پر کردن مخزن آبه. مثل در باک بنزین، در رو باز میکنین شلنگ رو میذاریم داخلش و باک پر میشه. این هم دریچه‌ایه که برای اون سینکو گاز بیرونی گذاشتیم. کلا میاد بیرون، قسمت که فضای سینکشه. این هم اجاق گازش. اجاق گاز LPG. بله گاز LPG هستش. طراحیش طوریه که شعله‌های این رو باد به هیچ عنوان خاموش نمیکنه. مرسی. اینجا دیگه سایبون برقی رو داریم که 12 ولت سایبون مخصوص کمپر هستش. با مدل خونگی و مغازگی فرق میکنه. هر سه طرف ماشین هم پروژکتورهایی رو گذاشتیم برای روشن کردن فضای بیرون. این ور یه دوربین هم هست. این یکی دیگه از دوربینای 360 شه. بریم تو رو ببینیم. این پله رو هم بهم توضیح بده. وارد ماشین که میخوایم بشیم چون ارتفاع زیاده ما یه دونه پله برقی براشون گذاشتیم. این شکلی این پله باز میشه که راحت بتونی این اختلاف ارتفاع رو
یعنی حاج خانومم اگر مثلا مادر بزرگمون رو هم بخوایم سوار ماشین بکنیم با این پله راحت میتونه سوار بشه. بله. بفهمید اینجا دیگه چون کف پارکتش رو لاک زدیم مجبوریم کفشو در بیاریم. اونطور که آقا رضا اشاره کرد رنگ این ماشین ظرفش اینه که اینجوری پوست پوسته میشه و با اولین باد مخصوصا قسمت پیشونی این ماشینا اینجاها کاپوت رنگشون بلند میشه. خب قربان بفرمایید. توی این ماشین چون ما این ماشین رو طراحی کردیم برای 4 نفر، 2 تا سرنشین جلو که جلو میشینن، صندلیای جلوشون رو عوض کردیم. صندلی فابریک اینا، این صندلی شاگرد 2 نفر است، یعنی در کارت این ماشین ظرفیتش 3 نفر خورده. برای همین 3 تا سرنشین باید قسمت جلو بشینه. چون قرار بود که برای 4 نفر استفاده بشه این 2 تا صندلی رو عوض کردیم، 2 تا صندلی تکی گذاشتیم، صندلی 2 نفره اونجا اومد این قسمت. فضای زیر این صندلی اختصاص پیدا کرده به باتریا و اینورتر و جای نشیمن. این 2 تا صندلی هم قابلیت چرخش داره که برمیگرده به سمت میز ناهارخوری 4 یعنی نفر. اینجا یه حال 4 نفره میشه. برق 220 اون روبرو داریم و پورت شارژر فندکی که میتونیم یو اس بی درست یو اس بی بله برای شارژ گوشی. حالا شارژ یا وسایلی که با یو اس بی تغذیه میکنن. این قسمت کلید پله برقیمون هستش، یه دونه پریز 220 اینجا هست برای زمانی که بیرون برق احتیاج دارن و کلید سایبون. یه دونه تلویزیون 12 ولت. فضای قسمت بالای سر راننده هم یه کمدی شده که خوراک رخت خواب گذاشتن اینجا. تلویزیون رو میدی کنار، کارت انجام میدی، میاد پایین، تلویزیون دوباره برمیگرده سر جاش. این تلویزیون پایه‌چوری که حتی به سمت بیرون هم میتونی بچرخونی، زمانی که بیرون هم هستی میتونی صندلیاتون رو اینجا بذاری، از اینجا بشینید تلویزیون هم نگاه کنید. خب قبل از اینکه بیشتر بریم تو دل ماشین سقفو بی زحمت بزن باز. این ماشین چون گفتم برای 4 نفر میخواستم، خب عملا داخل ماشین اگه قرار بود هر 4 تا خواب توی ماشین قرار بگیره کاملا یه فضای خیلی تنگ و اذیت کننده ای میشد. ما دلمون میخواستش که تو طراحی جوری انجامش بدیم که سرویس خوب، همه ی وسایل خوب داخلش باشه، جای خواب هم راحت باشه. به همین علت اومدیم 2 تا جای خواب رو قسمت عقب ماشین گذاشتیم، 2 تا خواب دیگر رو بردیمش روی سقف ماشین. 2 تا خواب اومد این قسمت، 2 تا خواب رو هم اومدیم براش یه سقفی رو طراحی کردیم که به صورت برقی باز میشه و امکان خواب 2 نفر هم قد من، حتی بلندتر از من رو هم داره، میتونم برم بالا روی سقف. باز کن ببینیم چیه. خب اینم از سقفش. آقا رضا جان، این سقفو کامل خودتون درست کردین؟ بله. جنس روش چیه؟ فایبر گلاسه. بعد بازوها برقی ان درسته؟ بازوها برقیه، مخصوص این کار هستش. برق 12 ولت یا 220؟ برق 12 ولت. این باز و بسته کردنش با ریموت هستش، فقط برای امنیت بیشتر. زمانی که سویچ ماشین باز باشه به هیچ عنوان این سقف دیگه تکون نمیخوره، نه باز میشه نه بسته میشه، تو همون حالتی که باشه میمونه. یعنی الان که بازه من میتونم ماشین روشن کنم 100 متر برم جلوتر؟ الان میتونی ولی نمیتونم در حال حرکت بزنم باز بشه. بله. خب این خوبه. حالا اگه نمای داخلش هم میخوایم ببینیم، جای خواب بالا رو ببینیم. از اینجا یه دونه نردبون قابل حمل گذاشته میشه برای رفتن به بالا. بالاش هم یه هواکش داره، هواکش برقی 2 حالته که هم باد رو به تو میده هم به بیرون. دقیقاً. و چون طبقه بالاه و خاصیت شیمیایی گرمای هوا اینه که به سمت بالا حرکت میکنه، اگر بخاری تو پایین ماشین روشن بشه از اینجا گرما میره بالا، یعنی نیازی نیست اون بالا بخاری داشته باشه. اصلا احتیاج نیست، چون تمام گرمای پایین منتقل میشه و همیشه اون بالایی گرمتر از پایینی خواهد. به اضافه اینکه تو فصل گرما هم این چادر از 3 طرف قابلیت باز شدن داره، توری هم داره که حشره هم وارد ماشین نمیشه و هوا قشنگ اون بالا جریان داره و کاملا یه هوای مطبوع خوب دارین اون بالا. اینجا چی داریم؟ خب این قسمت کنترل پنل سیستم‌های برقی ماشین هستش.
این کنترل تاچ هستش که باهاش پمپ آب، یخچال، اینورتر و چراغ‌ها و روشنایی‌ها رو روشن میکنن. 3 تا گیج داریم. برای اولیش مال آب، مقدار مخزن آب رو نشون میده. 2 تای دیگه مال فاضلاب هست، فاضلاب سیاه و فاضلاب خاکستری. اینا دقیق ترن یا دیجیتالن؟ هیچ فرقی نمیکنه، نشانگرشون یک چیزشون نشانگر یکیه. یکی، سنسورشون سنسور یکی. یکی هستش. اینا به خاطر اینکه عقربه‌این نوسان رو خیلی نامحسوس میبینی. تو دیجیتال هی دائما عدده بازی میکنه، اون یه ذره رو مخه. ولی این عقربه نه، نوسانش خیلی جزئی هستش. ولتاژ باتری رو اینجا داریم و اینکه باز دوباره یه پورت یو اس بی، کنترل کولر و کنترل کمبی. این کنترل ثابت کولر هست، این هم ریموت کنترل کولره. این هم یه ریموت 4 کانال هستش که اگر که میخوان روی تخت هستن چراغا رو کم و زیاد بکنن، خاموش روشن بکنن، از این کنترل استفاده میکنن. یه دونه آون گذاشتیم اینجا براشون. مایکروفر نیست. مایکروفر نیست، آون هستش این. بعد برقیه، درسته؟ برقی با 220 220 ولی چون توان مصرفش پایین هستش با اینورتر قابل استفاده است. 2 تا یخچال 80 لیتریه که روی هم سوار میشه. اصلا طراحی این یخچال طوریه که میتونی شما 2 تا یا 3 تا رو هم بذارین. برای این ماشین ما 2 تاشو گذاشتیم و جالبترش اینجاست که توی ستینگ این یخچال ها که بری میتونی هر کدومشون رو یا یخچال بذاری یا فریزر. یعنی میتونی یکیشو کلا بکنی فریزر، دماش میره تا منفی 20 درجه، یکیشو بذاری روی 5-6 درجه ازش به عنوان یخچال استفاده کنی، یا اگر لازم داری جفتشو فریزر میکنی یا جفتشو یخچال میکنی. خیلی باحاله این. فضای داخلش هم میخوایم ببینیم. این شکلی یه حالت جایخی داره، ولی وقتی زمان فریزر باشه کل فضای این قسمت پایین تبدیل میشه به فریزر. دیگه چی داریم؟ کمدای بالا که نیاز به توضیح ندارن. آره. اینجا رو ببینیم. اینجا یه دونه اجاق گاز 2 شعله با گاز LPG مخصوص کمپر. این تمام قطعاتش سفت و محکم، فندک هم رو خودش داره. بعد گازش رو از مدل خونگی گذاشتیم. ببخشید سینکشو، چون اکثر ایرانی‌ها دوست دارن که برای شستشو فضای بزرگی داشته باشن. سینکای کمپری گودی کم و سایزش کوچیکه، قابلمه راحت نمیره توش، ولی توی این مدل به راحتی قابلمه رو میتونید داخلش بذارید. زیر این قسمت هم تماما کمد و کشویی هستش که برای گذاشتن وسایل گذاشتیم. این هم یه دونه حالت سوپرمارکتیه. و اما سرویس بهداشتیش، توالت فرنگی از مدل رگولار، یعنی سایز بزرگش، روشویی، شیر روشوییش حالت چند منظوره داره. یعنی زمانی که میخوان روشویی استفاده کنن سر جاش قرار گرفته به عنوان روشویی، موقع دوش گرفتن این شیر از این تو در میاد، هم میشه به عنوان دوش دستی استفاده کنن، هم میتونن روی این پایه بذارن به عنوان دوش سقفی ازش استفاده بکنن. کمترین فضا. دقیقاً کمترین فضا. بعد توالتش هم که از نوع برقی خردکندار هست. این فضا فضای پالونی چرخه. بله، این فضا فضایی که چرخ ماشین. ما قرینه‌شو این طرف هم دقیقاً زیر این سینک هم همچین فضایی رو از ما گرفته، پالونی چرخ. و قسمت زیر تخت هم از بالا که نگاه میکنید 2 تا از اون دریچه‌ها مربوط میشه به بخاری، 2 تاش مربوط میشه به کولر. پایینش هم که یه ماشین لباسشویی 3 کیلویی کمپری، تمام اتومات هستش. مصرف آبش فوق العاده کمه. من تو ماشین خودم هم دارم 220 ولی با اینورتر قابل روشن شدن هست. مصرف آبش خیلی کمه و یه حسن خیلی بزرگی که این لباسشویی داره این که خشک‌کن داره. یعنی توی سفر شما لباس کثیف داشته باشی، بعد از شستشو میتونی خشک‌کنش هم فعال بکنی. آبش رو تا حد خیلی زیادی میگیره که یه نسیم بهش بخوره دیگه لباس خوش شده. لازم نیست دیگه دائم همش هی لباس با خودت ببری، چند دست داشته باشی میشوری میپوشی. خب سوال مهم، چقدر هزینه تجهیز این ماشین؟ هزینه تجهیز این ماشین تقریبا حدود 1,600,000 از سقف تا کف
هر چی که دارید میبینید روی این ماشین. که خداییش هم همه چیز رو بهترین انتخاب کرد. همه چیز مخصوص کمپره. یعنی خیلی کم پیدا میشن آدمایی که تو ماشینشون کولر کمپر می‌ذارن. دقیقا. یعنی با 4 میلیارد و 600 تومن با دلار 50,000 آره اگه در نظر تومن بگیریم ماشین حدود 3 تومن گرفته باشن تقریبا 4,600. یه ایویکو مدل 1389 0 کیلومتر با فول امکانات برای 4 نفر برای 4 میشه نفر. داشت. حالا ما اون نوسان دلار رو هم اگر حساب بکنیم روش میشه تقریبا 5 میلیارد. 5 میلیون. خیلی هم عالی. دست شما در نکنه. چکریم. شماره تلفنتو بگو آخر ویدیو. از این ور میاد یا از از اون از چپ به راست. توی اینستاگرام که به اسم همون رضا اسعد میتونید ما رو دنبال بکنید. توی که آدرس پیجت رو من توی کپشن این ویدیو مرسی. میذارم. و اینکه سایت کارگاه هم به اسم mr1 هست .ir. شماره تماسمون هم 0912 150 52 98. مرسی از لطفت رضا جون. ارادتمندم. ممنونم که این ویدیو رو تا اینجا نگاه کردید. امیدوارم ازش لذت برده باشید. من که لذت بردم که همچین دوست متبحری دارم تو ساختن همچین ماشینای رویایی. و اینکه خواهش میکنم اگر از ویدیو لذت بردید با دوستاتون به اشتراک بذاریدش و کامنت بذارید، لایک کنید. همه دلگرمی من بعد از اینکه از تهران تا کمالشهر کوبیدم تو ترافیک اومدم تو کارگاه رضا که این ماشین رو به تصویر بکشم، حمایت های شماست. در ضمن اگر به خودروهای کمپر علاقه‌مند هستید کانال من رو همین الان سابسکرایب کنید اگر تا الان نکردید، چون هر چند وقت یه بار که از تنور رضا اسد یه ماشین باحالی مثل این بیرون بیاد من مثل ققنوس میام بالای سرش و فیلمش رو واسه شماها ضبط میکنم. پس کانال رو سابسکرایب کنید.